everyone! Hope you're doing great. I'm Hannah and I'm back with another episode of Basic English videos. As you can see, the title is I Wish I Could Play the Piano, which shows us that one of the things which we are going to talk about today is how to express wishes in English. سلام دوستای عزیزم، حالتون چطوره؟ هانا هستم از تیم فرازبان. امروز اومدم با یه درس دیگه از سری درس‌های مقدماتیمون. همونطور که میبینید I wish I could play the piano. یکی از چیزهایی که امروز میخوایم یاد بگیریم نحوه بیان کردن آرزوها توی زبان انگلیسی هست. تا پایان ویدیو همراه من باشید تا ساختارهای گرامری جدید، کلمات جدید با هم یاد بگیریم و همینطور یک سری تمرین‌های مثل همیشه داشته باشیم برای یادگیری بیشتر. In this unit, you will learn the following: how to express wishes, how to congratulate people, how to say goodbye. Here are some phrases you will learn to use. Well done, good luck, bad luck, as soon as possible, go out, just a moment, job advertisement. این کلمه در واقع advertisement تلفظ امریکنش هست. تلفظ بریتیشش میشه advertisement. Here are some sentences you will practice. He applied for the job. I need the August sales report. When can you start? I wish I had a big car. I wish I could play the piano well. I play the piano badly. I'd like to change my flight. Okay, let's see. Rory saw an interesting job advertisement. روری یک تبلیغ شغل جالب دید. حالا منظورش که یه موقعیت شغلی بوده، یک شغلی رو یک کسی رو نیاز داشتن. He applied for the job. اون برای کار درخواست داد. He went to the interview. به مصاحبه رفت. He got the job. شغل رو گرفت. He accepted the job. شغل رو پذیرفت. When can you start? I can start next week. کی میتونی شروع کنیم؟ میتونم هفته بعد شروع کنم. He told his wife. به زنش گفت I got the job. من کار رو گرفتم. He had a party to celebrate his new job. یه مهمونی گرفت تا کار جدیدش رو جشن بگیره. Congratulations. Well done. تبریک میگم. آفرین. Well done معنی احسنت، آفرین، اینجوری معنی میده. Okay, let's go to the first exercise. تمرین اولمون practice time. چون جملات قبلیمون همشون در زمان گذشته ساده بودن، خیلی خوبه که یه مرور خیلی کلی و سریع روی زمان گذشته ساده داشته باشیم. توی ویدیوهای قبلی کاملا همه زمانها رو چندین بار با هم مرور کردیم، تمرین کردیم، یاد گرفتیم. فقط اینجا یه تمرین خیلی سریع. چند تا فعل داریم، به هم ریخته هستن حروفشون. این فعل ها رو اول درست کلمه حروفش رو به ترتیب بذارید تا یک فعل درست کنید، فعل معنی دار. بعد گذشتهش رو بنویسید. اینجا تنها کاری که لازمه بکنید اینه که گذشته با قاعده بنویسید. یعنی چی؟ یعنی ed or ed. The first one is close and the past form of close is closed. این رو بقیهش رو به عنوان در واقع با شماره 1 تمرین شماره 1 توی قسمت کامنت ها برای من کامنت کنید. بریم سراغ تمرین شماره 2. یه متن دارید، یک متن خیلی کوتاه، یه داستان خیلی کوتاه با چند تا فعل توی اون باکس. این داستان در مورد در واقع در زمان گذشته اتفاق افتاده. پس فعل ها رو به زمان گذشته برگردونید و اینا رو کامل بکنید. این رو هم توی قسمت کامنت ها با عنوان تمرین شماره 2 برای من کامنت بکنید. I'm going out for lunch. دارم میرم بیرون برای ناهار، که میخواد بره ناهار بخوره. When will you be back? کی برمیگردی؟ In an hour. ظرف یه ساعت، یعنی تا یه ساعت دیگه برمیگرده. He's going out. داره میره بیرون. I'm back. 1 ساعت شد، میگه من برگشتم. Look at the first number 2, sorry. August sales report. گزارش فروش ماه آگوست. اینم که یک reportه، یک گزارش. I need the August sales report.
من به گزارش فروش ماه آگوست نیاز دارم. When do you want it؟ کی میخوایش؟ Immediately. سریعاً. بلا فاصله. Now؟ الان؟ Yes. Immediately. آره سریعاً. Here's the report. اینم از گزارش. Thank you. ممنونم. Okay. I need the April sales report. من به گزارش فروش ماه آوریل نیاز دارم. When do you want it؟ کی میخوایش؟ As soon as possible. در اسرع وقت. As soon as possible. Will tomorrow be okay؟ فردا اوکیه؟ I'd rather, which is the short form of I would rather have it this afternoon. ترجمه میدم این بعد از ظهر داشته باشمش. منظورش گزارشه. I'll try to have it for you at 4 o'clock. سعی میکنم که ساعت 4 بهت بدمش، بهت برسونم. Thank you. ممنونم. Here's the report. اینم از گزارش. Thank you. ممنونم. He is a tall basketball player. He says, I'm tall. یه بسکتبالیست قد بلند که میگه I'm tall. من قدم بلنده. Here we have a short basketball player. یه قد بلند نه. یه بسکتبالیست قد کوتاه که میگه I'm short. قدم کوتاهه. دقت بکنید اینجا توی این بابل، توی این حبابی که در واقع از دهنش در اومده داره آرزو میکنه. توی ذهنش رو ببینید آرزو میکنه که کاش قدش بلند بود. Look at the sentence. I wish I was tall. حقیقت چیه؟ اصلا قدش بلند نیست. تقریبا غیر ممکنه این آرزوش. الان آرزو داره، یعنی این آرزوش برمیگرده به حال. الان داره آرزو میکنه ای کاش قدش بلند بوده. قدش بلند بود الان. ولی اینجوری نیست. Let's look at other examples. That's a big car. یه ماشین بزرگه. He says I've got a big car. من یه ماشین بزرگ دارم. This is a small car. ماشین کوچیکه. I've got a small car. He says. میگه که من ماشین کوچیکی دارم. باز به فکرش نگاه کنید. آرزو میکنه که الان ماشین بزرگی داشت. I wish I had a big car. یه مثال دیگه ببینیم که بهتون کمک میکنه خودتون متوجه ساختار بشید. That's a good pianist. یه نوازنده پیانو، یک پیانیست خوبه که میگه I play the piano well. من خوب یا به خوبی پیانو می نوازم. But here she's a bad pianist. یه پیانیست بده. میگه I play the piano badly. من به طرز بدی پیانو می نوازم. بازم دقت کنید به آرزوش. الان آرزو میکنه که کاش الان میتونست خوب بنوازه. I wish I could play the piano well. بریم سراغ چند تا مثال دیگه که 100% بعد خوندن این مثال ها خودتون کاملا متوجه ساختار میشید. I wish I had his phone number. کاش شماره تلفنشو داشتم. I wish you didn't live so far away. کاش انقدر دور زندگی نمی کردی. He wishes he could afford a holiday. آرزو داره که میتونست از پس هزینه یه تعطیلات بر بیاد. I wish that I had a big house. کاش که یک خونه بزرگ داشتم. I wish that we didn't need to work today. کاش امروز مجبور نبودیم کار کنیم. I wish that you lived close by. کاش یا آرزو دارم که نزدیک زندگی میکردی. I wish that John wasn't busy tomorrow. ای کاش که جان فردا سرش شلوغ نبود. اینها همه جملاته که توی مثال ها دیدید داره در مورد آرزوی در مورد حال یا آینده صحبت میکنه. شرایطی که دوست داریم کاش متفاوت باشه. So we use wish. بعد از wish هم دقت بکنید. حالا فاعل داریم. اون that هم اختیاری هست. توی جملات رسمی اون that رو میذاریم و تو جملات غیر رسمی برش میداریم. به ساختار زمانی بعد از این فاعل‌ها دقت کنید. had, didn't live, could, had. اینا گذشته ساده است. به همین دلیل بود که اول ویدیو گذشته ساده رو مرور کردیم. So, we use wish plus the past form to talk about a present or future situation we would like to be different.
اصولا برای چیزهایی که غیر ممکن impossible هستند، غیر محتمل هستند، این ساختار رو استفاده میکنیم. پس بعد از اینکه فاعلمون اومد و فعل wish، دوباره اون آرزویی که داریم، مثلا من خواهم میگم که کاش من شماره تلفنشو داشتم، کاش تو دور زندگی نمی‌کردی. پس بستگی داره که چه آرزویی بخوایم بکنیم. آخرش گفته آرزو دارم جان، ای کاش که جان مثلا فردا سر شلوغ نبود. بعد از اینکه اون فاعل مربوط رو آوردیم، فعلتون به حالت گذشته میاد. و این رو هم دقت بکنید که این آرزو داره در مورد حال و آینده صحبت میکنه. اگه بخواید در مورد آرزوی گذشته صحبت کنید، اون ساختارش متفاوته که بعداً با هم یاد میگیریم. یه نکته خیلی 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 مهم، گفتیم که این شرایط، این ساختار برای شرایط غیر ممکن، شرایطی که امکان اتفاق افتادنش بسیار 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 ضعیف هست، اصلا ممکنه که غیر ممکن و غیر محتمل باشه. اما چیزایی که واقعا توی آینده ممکن و محتملن، دیگه از بیش استفاده نمی کنیم. در اون شرایط از hope استفاده می کنیم. برای مثال اگه مثلا به این جمله دقت کنید I wish it was sunny tomorrow، این اصلا کاملا غلطه، چون ممکنه که فردا هوا آفتابی باشه، پس شرایطیه که محتمله. در این صورت باید بگید I hope that it's sunny tomorrow، به جاش از فعل hope استفاده میکنیم. پس این شرایط برای شرایطی که اصولا غیر ممکن یا غیر محتمله. Practice time. 9 تا جمله داریم، میخوایم آرزوی یک شرایط متفاوت بکنیم. برای مثال I don't have a car، ماشین ندارم. میخواین آرزو کنید که کاش ماشین داشتین. الان کاش ماشین داشتین. I wish I had a car. 8 تای دیگر رو توی قسمت کامنت ها حتما برای من به عنوان تمرین شماره 3 کامنت بکنید. It's practice time for. خود کتاب هم یه چند تا مثال براتون گذاشته که بتونید تمرین بکنید. A rich businessman، یه تاجر ثروتمند که میگه I'm rich، من ثروتمندم. A poor businessman، یه تاجر فقیر که میگه I'm poor، من فقیر هستم. چه آرزویی داره میکنه؟ I wish، جای خالیه، این جای خالی، جای خالی بعدی و جای خالی بعدترش رو با توجه به آرزویی که داره پر بکنید. فقط اینکه دقت بکنید ما هر چیزی که فعلمون باشه حتما باید توی آرزومون به فرم گذشته بیاریم. میدونیم که فرم گذشته کم میشه could. پس اگه بخوایم بگیم کاش میتونستم، میگیم I wish I could. This is a big house, I've got a big house. A small house, I've got a small house. I wish I play the violin well. I play the violin badly. اینم میگه آرزوشم که میتونستم ویولون رو خوب بزنم. Before. That's این قیمته. A price tag. That is $1.20. Before. This is the price before. He changes it. تغییرش میده. And that's after. این قیمتش رو عوض کرد. $1.05. Before. قبلش روش رو نقاشی میکنه change تغییر. After بعدش این شکلیش کرد. حالا چرا؟ Before to London flight 93A 10th October 4 p.m. رفت به booking office میخواد چنجش کنه. I'd like to change my flight to the 11th of October please. میخواد در واقع پروازش رو به 11 اکتبر تغییر بده. تغییر داد براش، اینم شد بعدش، اینم کارت پروازش که بعدش هست. از 10 اکتبر ساعت 4 رفت به 11 اکتبر ساعت 10 صبح. Good luck. Good luck. Bad luck. اون شماره 17 رو در آورد. شانس خوب. این خانم شانس خوبی داره. 17. این خانم هم bad luck. بد شانسی. میخوایم بگیم شانس بد، چون اون 17 در مورد این خانم 16 داره. Golden lottery. That's a lottery ticket. یه بلیت لاتاری. I bought a lottery ticket. یه بلیت لاتاری خریدم. میخوایم براش آرزوی موفقیت کنیم. Good luck. موفق باشی. پس good luck. به کسی میخوایم بگیم موفق باشی، براش آرزوی موفقیت کنیم. That's a team. یه تیمه. My team lost. تیمم باخت. Bad luck. چه بدشانسی. بدشانسی.
something like that. Just a moment please. یه لحظه لطفا، منظورش که یه لحظه صبر کنید. You can go now. الان میتونید برید. پرنده رو اجازه داد پرنده رو رد چند دیگه. You can go now. What time is the meeting? جلسه ساعت چنده؟ Just a moment please. اون کسی که پشت تلفن داره میپرسه میگه just a moment، یه دقیقه. Lee, what time is the meeting? جلسه ساعت چنده Lee? It's at 11 o'clock. ساعت 11. The meeting is at 11 o'clock. meeting ساعت 11. Let's go to the Benson story. Kim, it's for you. It's Jane. Kim با تو کار دارن. Jane. Thanks. Oh good, when, thanks, bye, hi Jane, yes, I will. کلی خانم سوال پرسیده، یه چیزی گفت، آقا جواب داد. آره، خوبه، سلام جین، کی، باشه، مرسی، باشه، حتما، آره. Good news everyone. خبرهای خوب. همگی خبرهای خوب. میخواد به همه بگی که گوش بدن که خبرهای خوب داره. What's happened? چی شده؟ What is it? چیه؟ Jane just rang to tell me I got the job I applied for. جن همین الان زنگ زد که بهم بگه که کاری که براش درخواست دادم گرفتم. Congratulations. تبریک میگم. مبارک باشه. Well done. آفرین. احسنت. That's great. عالیه. Yes, but we'll have to go home as soon as possible because they want me to start immediately. آره ولی باید در اسرع وقت بریم خونه چون ازم میخوان که سریع شروع کنم. Oh, that's bad news. خبر بدیه. I wish you could stay longer. Can't Sue stay longer? کاش میتونستیم بیشتر بمونیم. سو نمیتونه بیشتر بمونه. No, she'd better come home with me. نه، بهتره با من بیاد خونه. We'd better ring the airline and change your flight. بهتره که زنگ بزنیم یا باید که زنگ بزنیم به ایرلاین و پروازتو عوض کنیم. Yes, I'll do it now. We'll need to leave as soon as possible. آره الان انجامش میدم. باید در اسرع وقت بریم. Jane will be happy to see you. Jane خوشحال میشه ببینتتون. My name's Kim Benson. اسمم کیم بنسونه. I've got 2 tickets for a flight to Arthurton on the 27th at 3 p.m. من 2 تا بلیط برای پرواز به آرتورتون در 27م ساعت 3 داشتم. دارم در واقع. But now we'd like to leave as soon as possible. ولی الان میخوایم در اسرع وقت بریم. Is there a flight this afternoon? امروز بعد پروازی هست. I'm just checking, sir. Yes, we have 2 seats on a flight at 3:30 this afternoon. دارم چک میکنم الان. آقا قربان. بله 2 تا صندلی برای پرواز ساعت 3:30 بعد از ظهر داریم. Oh good, just a moment please. خوبه. یه لحظه گوشی لطفاً. وقتی که پشت تلفن میتونید اینجوری معنیش کنید. یه لحظه گوشی لطفاً. Can we get to the airport before 3:30, Jim? میتونیم قبل از 3:30 برسیم فرودگاه؟ Yes, no problem. آره اوکیه. مسئله نیست. Okay, we'll take them. باشه میگیریم. منظورش بلیط هاست. You can get them from the booking office at the airport half an hour before your flight. میتونید از دفتر رزرو توی فرودگاه بگیرید بلیطو نیم ساعت قبل از پروازتون. It was lovely to see you again and good luck with your new job. خیلی خوب بود که دوباره دیدیمت. تو کار جدیدت موفق باشی. It was a lovely holiday. Thank you very much. تعطیلات خوبی بود. خیلی ممنون. Yes, good luck and I hope Jane can come with you next time. موفق باشی و امیدوارم جین بتونه سری بعد باهاتون بیاد. رفتن. Goodbye. خداحافظ. Let's have a review. These are the words we've learned today. Accept, apply, badly, celebrate, change, congratulations, immediately, interview, lottery, pianist, piano, report, team, violin, violinist, wish. این هم کلمه‌ای که امروز یاد گرفتیم. امیدوارم که ویدیو براتون مفید بوده باشه و تونسته باشین این ساختار گرامری مهم رو یاد بگیرید. اگر اینطور بود لطفاً ویدیو رو لایک کنید و با دوستاتون به اشتراک بذارید. توی قسمت کامنت ها هم مثل همیشه من منتظر هستم تا جواب کامنتاتون رو بخونم. مرسی از همراهیتون. تا یه ویدیو دیگه روزتون بخیر.